امروز میخوایم با هم ساخت این کفش رو برای پاپتمون یاد بگیریم. اول از همه باید یه الگو داشته باشیم. این قسمتی که میبینید برای پشت کفشه و این قسمت برای رویه کفش. این قسمت هم به رویه کفش اضافه میشه و این نوار هم برای دور تا دور کفشه. این خطی هم که میبینید خطیه که قسمت رویه کفش رو به پشت اون وصل میکنه. من الگوهام رو آماده کردم و حالا باید بذارمشون روی پارچه و ببرمشون. از چرم مصنوعی برای تیکه جلوی کفش استفاده میکنم. از پارچه کتان به عنوان متریال اصلی و از پارچه آستری هم برای زیر کارم استفاده میکنم. شروع میکنم الگوها رو روی پارچه هام میکشم. روی پارچه آستری الگوها رو دقیقاً اندازه خودشون در میارم. ولی برای پارچه کتان که به عنوان رویه کار ازش استفاده میکنم دور تا دور الگو رو کمی بیشتر اندازه میزنم. بعد از اینکه پارچه ها رو بریدم آستری رو روی پارچه کتان قرار میدم و برای چسبوندنش به هم دیگه از زانفیکس استفاده میکنم. زانفیکس یه نوع لای چسبه که دو طرف پارچه رو به همدیگه میچسبونه. زانفیکس رو به اندازه آسترین میبرم و بعد اون رو روی پارچه کتان قرار میدم. بعد هم روی اون رو اتوی داغ میکشم تا زانفیکس دو طرف پارچم رو خوب به هم بچسبونه. حالا دور تا دور کارم به غیر از قسمت پایینش رو که اضافه گرفته بودم با زانفیکس به هم میچسبونم تا کارم تمیز در بیاد. ممکنه یه جاهایی از کارم یه تیکه نخ اضافه بیرون زده باشه. این نخ رو با استفاده از کمی آتیش میسوزونم تا پارچم نخکش نشه. حالا قسمت چرمی کفش رو با استفاده از چسب کرافت یا همون چسب آهن به قسمت جلوی کفش میچسبونم. حالا وقت دوختن کفشه. قسمت بالای تیکه چرمی و دور تا دور پارچه کتانم رو میدوزم.
با یه سوزن خیلی نازک، آروم و با دقت اون رو میدوزم. دوختن هم برای زیبایی کفشه، هم برای استحکام لبه های اون و هم برای استحکام جای بندهای کفش. اگر توی دوختن سوزنتون توی پارچه گیر کرد، با کمک انبردست اون رو بیرون بیارید. من دور تا دور کفشم رو 2 ردیف دوختم. حالا باید پایینش رو هم بدوزم. میتونم قسمتی که میخواد دوخته بشه رو با مداد علامت بزنم تا کارم راحت تر بشه. بعد از اینکه کار دوخت تموم شد، حالا وقتشه که جای بندهای کفش رو روی پارچمون در بیاریم. اول با یه سوزن جای اونها رو دونه دونه کمی باز میکنیم. بعد سوزنمون رو با آتیش داغ میکنیم و دوباره جای بندها رو میسوزونیم و بازتر میکنیم تا به این شکل در بیان. حالا باید قسمت پشت کفش رو به رویه کفش وصل کنیم. به این صورت که خط هلالی رویه کفش در امتداد خط پشت کفش قرار بگیره. شروع میکنم اون تیکه پایین کفش بین 2 ردیف دوخت رو میدوزم و خوب محکم میکنم. بعد هم یه تیکه دیگه بالاتر از اون رو میدوزم. دوخت یک سمت که تموم شد، سمت دیگر رو هم به همون شکل میدوزم. طرح اصلی کفش در آخر باید یه همچین چیزی بشه. حالا وقت اینه که کفشمون رو قالب بزنیم. برای قالب زدن به یه طرحی شبیه و اندازه پای کاراکترمون احتیاج داریم. این قالب کفش چوبی و روش سخته. من اون حجم اولیه قالب رو با چوب بالسا تراشیدم
و بعد روی چوب بالسا رو با خمیر میلپوکس پوشوندم و خوب محکم کردم. روی یه تیکه مقوا طرح کف قالب رو میکشم. اون رو میبرم و با استفاده از سوزن منگنه مقوا رو به کف قالب میچسبونم. حالا کفش رو توی قالب قرار میدم و باید انتهای کفش که اضافه داره رو با استفاده از چسب کرافت به مقوای کف قالب بچسبونم. دور تا دور کارم رو خوب و محکم به مقوا میچسبونم. بعد میتونم با استفاده از چکش هم کارم رو محکم کنم، هم به کفشم فرم بدم. وقتی چسبمون خشک شد و دو قسمت خوب به هم چسبیدن، حالا سوزن منگنه رو جدا میکنیم و کفش رو از قالب در میاریم. حالا با استفاده از یه تیکه چرم کف کفش رو میبریم و با چسب آهن بهش وصل میکنیم. برای دور تا دور کفش هم همینطور. یه تیکه چرم باریک میبریم و به دور تا دور کفش میچسبونیم. من برای بند کفش از نخ موم زده استفاده کردم. با استفاده از سوزن اون رو از سوراخ‌ها رد کردم.
اینم از کفش مدل آلستارمون. انتهای کفش رو هم نسبت به پای کاراکترتون سوراخ کنید. شما میتونید با هر الگویی به این روش کفشتون رو بدوزید. فقط قبل از دوخت کامل از سایز و اندازه الگو برای پای پاپتتون مطمئن بشید. ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر آموزش رو دوست داشتید لایکش کنید و برای دوستاتون هم بفرستید. اگر هم سوالی براتون پیش اومده حتما توی کامنت ها ازم بپرسید. فعلا خدا نگهدار.